همه جای ایران کله پاچه ندارن، اما ما لورل 3 هیچ جلویم به خاطری که ما به کله پاچه کلگی خریم. همینطوری که بینید کله پاچه اول و روش سنتی کاملا تمیز کنیم و بعد خیلی خوب ایشوری میشه. یه بار اینی میشه تا اوپزه بوی اونه ریزیم و دوباره سرخش کنیم با پیاز و فلفل و زردچوبه و یه مشتره کوهی، یه مقدار نخود، یکی 2 تا لیمو و اینیم یه شو تا صبح تا خوب ایپزه. حالا بعد چند ساعت کله پاچمو کاملا پخت و ایریم سراغ کل یا همون نان بلود که به میوه درخت بلود درسته بود. ما به صورت آرد درش یاریم و یه خمیری باش درستی کنیم و نهایتا باش نان بلود درستی کنیم که خیلی خوشمزه و مفیده و روش خاصی داره پختش که کار هر کسی هم نیسته. این کل یا نان بلود بین لورل خیلی طرفدار داره، به آبگوشت و کله پاچه مصرف کنن و خیلی هم مفیده. جا تو سبز این کله پاچه خیلی چسبید چون همونجا بین مردم و روستا هم تقسیمش کردیم و کلی لذت بخش بود. آش معروف ایما لورل آش کارده که داخل این پوست تا 160 تو توضیح یا به صورت تر استفاده کنیم یا خشک. یا خشکشی کنیم سی موقعی که نفصل شه، یا تر که تر تازه بوه خوشمزه تره. داخل سیرکو ایکونیمش و بقیه مراحل هم سیتویگان. آش کارده نیاز داریم به یه مقدار برنج، خورده برنج بو بهتره، چند تا دونه سیر، یه مقدار نمک، دیکله گندم و کاردک یا خشک یا تره و این مایه کاردک که باید داشته بین حتما تا بتونین کارده درست کنیم. سیر و خورده برنج داخل سیرکو به کاردمون ایزانیم تا خوب لوامون. مایه کارده همه مواد مخلوطی کنیم و یه مقدار اوجوش ایریزیم داخلشو شو تا صبح یا حداقل 10 ساعت. خب حالا بعد چند ساعت اول یه مقدار مواد ایار داریم سی مایه کارده بعدیمو و بقیه شاینیم سر شعله گاز تا خوب بپزه. تقریبا 1 ساعت باید بریم بپزه تا خوب جا بیفته و غلیظه بود. چه رنگ لعابی به به.